سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. با این دستور میتونید یک گوشفیل بازاری ترد و پوک درست کنید که موادش در دسترسه و خیلی راحت و سریع آماده میشه. و همینطور با هم یه شربت بار عالی و بی‌نقص درست میکنیم. پس تا آخر با من همراه باشید. نیاز داریم به نصف لیوان ماست، 2 قاشق غذاخوری روغن مایع، 1 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر، 1/2 قاشق چایخوری وانیل، 1 عدد تخم مرغ و 2 لیوان آرد قنادی. تخم مرغ رو داخل کاسه میشکنیم و به همراه ماست، روغن مایع، بیکینگ پودر و وانیل با همزن دستی به خوبی هم میزنیم تا موادمون یک دست بشه. آرد الک شده رو کم کم به مواد اضافه و مخلوط میکنیم. دقت کنید که آرد حتما باید کم کم به مواد اضافه بشه. وقتی که خمیر به این حالت در اومد و جمع شد باید با دست ورز بدیم. بسته به آردی که استفاده می کنید ممکنه میزان آرد مصرفی کمی متفاوت باشه. اضافه کردن آرد رو تا جایی ادامه میدیم که یه خمیر لطیف داشته باشیم که به دست نمیچسبه. روی خمیر رو با نایلون میپوشونیم و اجازه میدیم 2 ساعت توی دمای آشپزخونه خمیر استراحت کنه. تو این فاصله شربت بار رو آماده میکنیم. 1 پیمانه شکر به همراه نصف پیمانه آب داخل قابلمه میریزیم. در قابلمه رو چند دقیقه میبندیم تا شکر آب بشه. حالا 1/4 قاشق چایخوری جوهر لیمو و 1 قاشق مرباخوری گلوکز اضافه میکنیم. توی این مرحله میتونیم شربت رو یه مقدار با قاشق چوبی هم بزنیم. حین درست کردن شربت بار با براش مرطوب دیواره های قابلمه رو تمیز میکنیم تا شربت شکرک نزنه. زعفران دم کرده و 1 قاشق غذاخوری گلاب اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا شربت به قوام برسه. مجدد با براش مرطوب دیواره ها رو تمیز میکنیم. برای تست غلظت شربت چند قطره از شهد رو داخل ظرف میریزیم و 2-3 دقیقه داخل فریزر قرار میدیم. اگر به این صورت در اومد یعنی شربت بار ما آماده است. اگه شربت رقیق باشه گوشفیل ها نرم میشن و اگه زیاد بجوشه زود شکرک میزنیم. شربت رو کنار میذاریم تا از دما بیفته. بعد از 2 ساعت که خمیر خوب استراحت کرد اون رو روی سطح آردپاشی شده قرار میدیم و با وردنه خمیر رو به ضخامت نیم سانت باز میکنیم. اگه ضخامت خمیر کم باشه باعث میشه که گوشفیل پف نکنه و اگر ضخامتش زیاد باشه وسط گوشفیل ها خام میمونه. با کمک چاقو یا پیتزا بر خمیر رو به شکل دلخواه برش میزنیم.
حالا گوشتفیل ها رو داخل روغن نسبتاً زیاد و داغ سرخ می‌کنیم. لحظه‌ای که خمیرها رو داخل روغن میندازیم باید حرارت زیاد باشه، اما بعدش باید حرارت متوسط باشه تا گوشتفیل ها یک نواخت و کامل سرخ بشن. با قاشق چوبی گوشتفیل ها رو زیر و رو می‌کنیم تا همه قسمت ها یک دست سرخ بشه. بعد از اینکه آماده شدن از روغن خارج می‌کنیم و همون موقع داخل شهد ولرم می‌ریزیم. حدود 3-4 دقیقه بعد داخل شهد بمونن. بعد گوشتفیل ها رو داخل سبد می‌ریزیم تا شهد اضافی خارج بشه. اینم از گوشتفیل های پفکی و خوشمزمون. ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و برام کامنت بذارید و کانالم رو سابسکرایب کنید تا هر موقع ویدیوی جدید گذاشتم باخبر بشید.